سلام دوستای عزیزم، ممنون که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. امیدوارم تا انتها از تماشای ویدیو لذت ببرید. اینجا خیابون فرشته تهرانه، جایی که به برج‌های سر به فلک کشیده و ماشین‌های لوکس معروفه. بخش زیادی از منطقه خیابون فرشته رو برج‌ها و ساختمان‌های لوکس و با کیفیت تشکیل داده. تعدادی مرکز خرید و فروشگاه هم وجود داره که جلوتر بررسی می‌کنیم. خیابون فرشته در محله الهیه تهران قرار داره و به قلب پنت هاوس های تهران معروفه. این خیابون زیبا از شمال به خیابون الهیه، از جنوب به بزرگراه مدرس، از غرب به خیابون ولیعصر و از شرق به خیابون شریفی منش دسترسی داره. اگه از خیابون ولیعصر بیاید کمی بالاتر از چهارراه پارکوی، خیابون سرسبز فرشته رو سمت راستتون میبینید. خیابون فرشته در منطقه یک شهرداری و بالا شهر تهران قرار داره. از نظر موقعیت جغرافیایی، فضای سبز و آب و هوا همیشه خوب و دلانگیزه و هر کسی که از این خیابون رد میشه این حس خوب تو خاطرش باقی میمونه. این خیابون گرون قیمت ترین ساختمون های تهران و حتی ایران رو تو خودش جای داده. لوکس ترین برج ها، آپارتمان ها، پنت هاوس و خونه های ویلایی با متراژ بالا و امکانات عجیب و غریب رو فقط میشه تو این خیابون پیدا کرد و همین موارد باعث محبوبیت این خیابون بین مردم شهر شده. البته ساکنین این خیابون افراد معمولی نیستن و اکثرا افراد خاص و سلبریتی ها اینجا زندگی میکنن. امکانات رفاهی هم تو بهترین حالت خودش قرار داره و از هر چیزی بهترینش رو میتونید اینجا خریداری کنید و داشته باشید. از مراکز ورزشی و آموزشی تا تفریحی و تجاری همه در کنار پاساژهای لوکس و مدرن و کافه رستوران‌های خاص تو این خیابون و منطقه الهیه باعث شده تا انتخاب اول افراد برای تفریح و سپری کردن اوقات فراغت باشه.
مال‌های بزرگ و لوکسی مثل سام سنتر، کوین سنتر، لئو مال، فرشته و ملل هم تو این منطقه بسیار طرفدار دارن و تو ویدیوهای بعدی چند تا از اونها رو بهتون نشون میدم. نزدیکترین ایستگاه مترو به این خیابون ایستگاه مترو صدر در خط 1 مترو تهرانه که با کمی پیاده روی به قسمت شرقی خیابون میرسید. اتوبوس‌های تندرو ولیعصر هم از سمت غرب خیابون فرشته عبور میکنن که میتونید کمی بالاتر از چهارراه پارکوی از اتوبوس پیاده بشید و به خیابون فرشته برسید. برای تردد با خودروی شخصی هم مثل همیشه لینک آدرس گوگل مپ در توضیحات ویدیو براتون قرار داره که میتونید به راحتی مسیریابی کنید. البته توجه کنید که اکثرا عصرها و شبها بار ترافیکی بیشتری توی این منطقه وجود داره و ممکنه کمی توی ترافیک معطل بشید. خوشحالم که تو این ویدیو هم همراه من بودید. برای حمایت از من لطفاً لایک ویدیو و سابسکرایب چنل رو فراموش نکنید و منتظر ویدیوهای جذاب بعدی باشید. همه جان شناسانه همون احساس کرده باشن